څرنګه چې موږ تاسو سره وعده وه چې موږ تاسو ځوانانو د فعالیتونو په اړوند پروګرامونه راوړو، نن یو ځل بیا د افغانستان د بیا رغونې انرژي اداره د ځوانانو په یو راغونډېدو کې ده. دوی راغونډ شوي چې پارلمان ته خپل وړاندیز وړاندې کړي تر څو په افغانستان ملي اولمپیک کمیټې کې بدلون راشي او افغانستان د ورزشکارانو هغه کوم خواستونه چې هغه دوی مطرح کړي او هغه لاسته راوړي دوی. نو موږ خپل یو مستند فلم جوړ کړو، تاسو ته ښیو چې هغه تاسو وګورئ او وګورئ چې تاسو څه نظریات لرئ. هغه موږ ته کولی شئ تاسو موږ په ایمیل په ادرس راولېږئ، زموږ دفتر ته راولېږئ چې موږ هغه انعکاس ورکړو. مننه. جوانان ورزشکار با احساس مسئولیت دموکراتیک به مظاهره پرداختند. روز یکشنبه مطابق به 23 ماه سپتامبر در حدود 700 جوان از کمیته های مختلف ورزشی کمیته ملی المپیک افغانستان در مقابل پارلمان گرد هم آمدند تا به صورت صلح‌آمیز برای مشکلاتی که جوانان در عرصه ورزش به آن روبروند راه حل بیابند. این جوانان که با لباس ورزشی ملبس بودند شعارهای به خاطر سهولت‌های بیشتر و رهبری بهتر کمیته ملی المپیک سر دادند. یکی از خواستهای اولیه تظاهر کنندگان برکناری آقای محمد انور جگدلک از پست ریاست این کمیته بود. جوانان و برگزار کنندگان این مظاهره گفتند آنان احساس می‌کنند که مقامات نتوانستند وسایل کافی برای ورزش فراهم نمایند و گام‌های مؤثری به خاطر احیای ورزش بردارند تا بدیلی باشد به خاطر جلوگیری جوانان از فعالیت‌های جنایتکارانه و مواد مخدر. برای ما مشکلات بسیار از ما در حساب ژیمناستیک فدراسیون ملی ما کلاب مرکزی نداریم، ما حساب اوجا تجمع کنیم و ورزش کنیم. ما مشکلات زیاد است به خاطر که در ژیمناستیک ما کمک زیاد نمیشه، تشویق نمیشه ما از طرف رئیس فدراسیون، رئیس المپیک. آقای محمد فهیم فدایی رئیس ورزش هنرهای رسمی و یکی از سازماندهندگان این مظاهره به خبرگزاری بازسازی و انرژی افغانستان ریپا و گفت با مدت 15 سال میشه که همین ورزشکارایی که در افغانستان است حق حقوق از یا پایمال است. کسایی شما امروز در المپیک میبینید که کل از یا انتخاب شده، انتخابی نیست. هر کس به زوری یک واسطه، به زوری یک وسیله در المپیک جای گرفتن. امروز کسی من شخصا خودم تخصص دارم در رشته‌های رزمی، امروز من بدر نمیتونم در کمیته المپیک جای بگیرم. کسایی هستن که خالی از تجربه هستن، ورزش خراب کردن، جوانا را مریض ساختن. شما ببینین اینمی که مواد مخدر در کشور رشد میکنه، باعث این نیست که ورزش او کشور ضعیف است. اگر وقتی که ورزش او کشور قوی باشه، مواد مخدر هیچ وقت جوانا به سوی کدام حرکات منفی نمیره. بنان ما یک تغییرات بسیار وسیع و بزرگ در کمیته ملی المپیک میخواهیم و آرزومند به این هستیم که پارلمان صدای ما را بشنوه. در غیر از او این ورزشکارایی که شما میبینین یک بر هزار، یک بر میلیون، یک بر لک‌های خواهد شد که تا حق حقوقشان به دستشان بیاید. در جریان 5 سال گذشته بعد از سقوط طالبان توجه جوانان به ورزش بازتابی از محبوبیت ورزش‌های حرفه‌ای است. مردم همه روزه به مسابقات و خبرهای ورزشی از طریق تلویزیون‌ها و رادیوها دسترسی دارند. محبوبیت فوق‌العاده ورزش‌های ملی و بین المللی بر سازمان‌های ورزشی جوانان تأثیر عمیقی به جا گذاشته است. تخمین زده می شود که 5 میلیون افغان از گروه‌های سنی و با درآمد مالی مختلف از ورزش لذت می‌برند و در یکی از رشته‌های ورزشی مشغولند. به گفته برخی از اشتراک کنندگان تظاهرات اگر به روند بهبودی ورزش توجه نشود، تعداد نارضاییان با گذشت هر روز به علت نبود اعتماد به مدیریت کمیته ملی المپیک افغانستان بیشتر خواهد شد. تقریبا در 10 سنبله ماه گذشته که اینا یک انتخابات غیر عادلانه را که البته مخصوص به گروه خودشان بود، اینا عملا با اشخاص استفاده جو، سود طلب و خودخواه امرایشان اینا پروتکل میکنن و عملا خودشان اعلام میکنن که ما به صفت رئیس فدراسیون، رئیس کمیته ملی المپیک افغانستان انتخاب شدیم. ما علیه اینا اعتراض میکنیم به خاطر که اصلا کمیته ملی المپیک یک کمیته انتخابی است، نه انتصابی. ما از دولت جمهوری اسلامی افغانستان وکلای محترم پارلمان تقاضا به عمل میاریم که از تمام ورزشکاران افغانستان حمایت بکنن. ما خواهان یک انتخابات عادلانه، شفاف و دموکراتیک هستیم. محمد داود ربانی مربی تیم ملی ژیمناستیک خاطر نشان نمود که موجودیت همان سیستم کهنه ورزشی بدون تغییر زیانهای به جوانان میرساند. او گفت که بسیاری ها احساس میکنند که رئیس کمیته ملی المپیک آقای جگدلک باید از مقامش کنار رود و ای اضافه کرد که گفتم میتوانم که ما در طول 3 یا 4 سال میشه که بر تیم ملی جوانان
چی بر طبقه اوناست و چی بر طبقه ذکور است. ما جای به تمرینات نداریم، بی سرنوشت هستیم. حسیه و گپای ما به وقت زمان نمیرسه. بنان ما این مشکلات خود خواستیم که با نماینده های ملت در جریان بگذاریم. جوانان که در پیشروی پارلمان گرد هم آمده بودند خواستار جواب به مشکلاتشان بودند. آنان به نمایندگی از دیگران به اینجا آمدند و امیدوارند که کسی صدایشان را بشنود. صلح الدین باشنده ولایت پکتیا یک ورزشکار 22 ساله است. او میگوید که هیچگاه تمرین و درسهایش را از یاد نمیبرد، زیرا این دو عنصر او را سر پا و فعال نگه می‌دارد. ورزش میتواند درس خوبی از سازماندهی و سلامتی را در تمام عمر به جوانان نشاندهی نماید. جوانان خواستهایشان را به کمیته 9 نفره صحت و سلامتی پارلمان ارائه نمودند تا برایشان سهولت‌ها را فراهم و در سیستم ورزشی تحول بیاورند. آنان خواستار برکناری کسانی شدند که فکر میکنند تا حال برایشان هیچ کاری انجام نداده است. آقای حنیف و آقای داوود فدایی با 2 تن از همکارانشان توسط شرکت کنندگان مظاهره به عنوان نماینده تعیین شدند تا خواستهایشان را به کمیته صحت و تربیت بدنی پارلمان تقدیم کنند. دکتر گلاله نور صافی رئیس کمیته صحت و تربیت بدنی پارلمان به درب پارلمان آمد و نمایندگان را به دفترش در شورای ملی هدایت کرد، جایی که اعضای دیگر کمیته به آنان خوش آمدید گفتند. اعضای پارلمان به شکایات، پیشنهادات و نظرات نمایندگان گوش فرا دادند و در گفتگو با نمایندگان شرکت ورزیدند. اعضای کمیته صحت و تربیت بدنی به آنان وعده دادند که تمام تلاششان را در راستای حل این مسئله به خرج خواهند داد. د دې معلومدار مشکلات دا و چې د سپورټمینانو ژوند ته څوک علاقه نه لري، رایستګي نه کیږي او د دې مشکلات ته څوک غوږ نه نیسي او موږ دې ته د دې خبرې په پراخه سینه غوږ ورته ونیوه او وعده ورته ورکړه چې موږ به خپل دا قطعنامه ملولو او تحقیقات به کوو، مسؤلین به غواړو او د دې د مشکلاتو په اړه به د هغوی سره خبرې اترې کوو څو دا چې وشو کولی یو لاره د حل پیدا کوو. خانم سونا نیلوفر عضو این کمیته و نماینده ولایت ارزگان گفت امروز ما نمایندگان جوانان را با خود داشتیم که به مظاهره پرداختند و خواستار برکناری آقای جگدلک از مقام ریاست کمیته ملی المپیک شدند. خانم نیلوفر علاوه کرد چې د دوی عمومي غوښتنه البته دا ده چې باید رئیس جگدلک خپل د وظیفې څخه برطرف سي او د ده په ځای باندې یو بل داسې ځوان چې البته دوی وایي چې باید انتخابي واوسي دا پوست په انتخاب باندې رای ورکول سي او هر څوک چې رای یوړله هغه باید دا چوکۍ اشغال کړي. سردار محمد رحمان اغلی نماینده ولایت جوزجان که عضو کمیته صحت و تربیت بدنی هم می باشد گفت کمیته ما همواره تلاش داشته است تا مشکلات ورزشکاران به ویژه کمیته ملی المپیک را حل نماید. ما ابتدا بالای این مسائل در کمیته خود بحث خواهیم کرد و بعدا آن را به جلسات پارلمانی تقدیم می نماییم تا اعضای پارلمان بالای آن بحث کنند. آقای اغلی علاوه نمود خب بیشتر ضعف مدیریتی در ریاست کمیته ملی المپیک مطرح است. بنابراین ضعف مدیریتی از طریق توصیه های پارلمان افغانستان از آن جمله کمیسیون صحت و تربیت بدنی به حکومت و در کل دولت میتونه مطرح شود و دولت مکلف ساخته میشه، حکومت مکلف ساخته میشه که در قسمت حل پرابلم ها اقدامات جدی به عمل بیاره. آقای محمد حنیف مدیر فدراسیون شطرنج و یکی از کاندیداهای پست ریاست کمیته ملی المپیک احساس میکند که ورزش نباید سیاسی و نه هم وسیله فریب باشد. ورزش باید شفافیت داشته باشد و نباید از دیکتاتوری رنج ببرد و پست ریاست کمیته ملی المپیک باید یک مقام میراثی نباشد. این پست باید به انتخابات آزاد و منصفانه گذاشته شود. خب ما تغییرات
به این شکل نمیشه که آدم در یک دقیقه تشریح کنه. انسان بر وقتی که میخواد ریاست یک جای بگیره باید پلان 4 ساله داشته باشه. یقینا پیش از او کس انتخاب شوی مهم نیست که من انتخاب شوم کی انتخاب شوه. هر کس که انتخاب پلان 4 سالهش نرمال بود از طرف ورزشکاران انتخاب شد و پلان 4 سالهش مطابق ورزش ما بود و ورزشکارای موضوع خوش باشه. من فکر میکنم اون میتونه ریاست کمیته ملی المپیک بگیره. اعضای کمیته صحت و تربیت بدنی پارلمان وعده دادند که تمام تلاششان را به خاطر حل این مشکل ورزشکاران به کار خواهند گرفت. ورزشکاران بی‌صبرانه منتظر تحول در این سیستم هستند. نتیجه این تلاش ها در هفته های آینده رونما خواهد شد.